بعضی وقتا واقعیات از هر تخیلی ترسناکترن. تا حالا فکر کردی توی کدوم دنیا زنده موندن سخت‌تره؟ توی یه دنیای علمی تخیلی که از آسمونش مرگ میباره و نمیدونی پشت دیوارهاش چه چیزی کمین کردن، یا توی دنیای واقعی که هیولاها چهره آشنا دارن و باهات دست میدن؟ اگه دنبال یه فیلم و یه سریال جدید و فوق‌العاده‌ای برای این هفته که هم هیجان زدت کنه هم فکرتو درگیر کنه، جای درستی اومدی. امروز قراره درباره 2 اثر بسیار تازه و عجیب حرف بزنیم: سریال علمی تخیلی ایترنات و فیلم روانشناختی جنایی اد کمپر. هر دو محصول همین امسالن ولی از 2 دنیای کاملا متفاوت. بخش اول The ایترنات، دنیایی که بارونش دشمنه. ژانر علمی تخیلی، فاجعه محور و بقا، محصول کشور آرژانتین و شبکه نتفلیکس. بر اساس کمیک کلاسیک آرژانتینی نوشته ی هکتور ژرمن آسترهلد. تصور کن یه شب عادی وسط بازی ورق با دوستات هستی که یهو از بیرون صدای مرگ میاد. بارونی که روی شهر میباره کشنده است. تماس باهاش یعنی مرگ فوری. ارتباطات قطع میشن، شهر فرو میپاشه و تنها راه بقا سازماندهی سریع و فرار به دل ناشناخته است. سریال The ایترنات با یک فضای آخرالزمانی مرموز و تنش روانی بالا بیننده رو پرت میکنه وسط ترسی که مثل خودش واقعی نیست اما حس واقعی بودن داره. تمهای بقا، همبستگی، انسانیت و جنگیدن در برابر ناشناخته ها ازش یه تجربه خاص میسازه. فقط تصور کن صدای زنگ خونه میاد اما کسی پشت در نیست. خیابون ساکته اما حس میکنی چیزی داره از دور نزدیک میشه. وقتی بارون شروع میشه فقط یه چیز مشخصه: بیرون رفتن یعنی مرگ. حالا یه گروه از بازمانده ها باید از دل این ویرونی عبور کنن بدون اینکه بدونن دشمن واقعی کیه و کجاست. این فیلم احتمالاً به خاطر فضاسازی عالیش، ریتم مناسب و وفاداریش به ریشه های کمیک امتیازش به 8.2 خواهد رسید. بخش دوم، اد کمپر، هیولایی در چهره انسان. ژانر این فیلم بیوگرافی جنایی روانشناختی، محصول کشور ایالات متحده آمریکاست و بر اساس پرونده واقعی قاتل سریالی ادوارد کمپر ساخته شده. اد کمپر یکی از مخوفترین و در عین حال باهوشترین قاتل‌های زنجیره‌ای تاریخ. برخلاف فیلم‌های فانتزی اینجا هیچ ماسک و شمشیری در کار نیست. فقط یه مرد با آیکیو بالا، رفتار مؤدب و ذهنی تاریک‌تر از هر سیاه‌چاله‌ای. فیلم اد کمپر تمرکز عجیبی روی شخصیت پردازی دقیق، واقع گرایی بیمارگونه و روند روانی این قاتل داره. فیلم نه تنها به وقایع وحشتناک زندگی واقعی اون میپردازه بلکه باعث میشه از خودت بپرسی چطور چنین آدمی ممکنه سالها بین ما زندگی کرده باشه. از بیرون اد کمپر یه مرد قد بلند، خوش برخورد و حتی باهوش به نظر می اومد، اما توی ذهنش کابوسی جریان داشت که حتی پلیس هم مدتها نتونست کشفش کنه. توی این فیلم لحظه به لحظه همراه با کاراگاه‌ها وارد پرونده‌ای میشیم که هرچی جلوتر میره بیشتر بهت میفهمونه که هیولاها همیشه شاخ و دم ندارن. این یه سفر به اعماق تاریک روان آدمیه. به خاطر اجرای بازیگر نقش کمپر، روایت بیرحمانه و مستندگونش و بار روانی عمیقش، من فکر میکنم که به امتیاز 8.6 از 10 میرسه. دنیای تخیل یا واقعیت، کدوم ترسناکتره؟ هر دو اثر مخاطب رو به چالش بقا دعوت میکنن اما از 2 مسیر کاملا متفاوت. The ایترنات میپرسه اگر دنیا از کنترل خارج بشه انسانیت ما باقی میمونه یا نه؟ اد کمپر نشون میده که گاهی خطرناکترین دشمن کسیه که چهرهش آشناست. یکی در دل تخیلی هولناک تهدیدات فرازمینی رو نشون میده، اون یکی در دل واقعیت با دقتی بیرحمانه صورت انسانی وحشت رو ثبت میکنه. این 2 اثر به طرز عجیبی مکملن. یکی تو رو به دنیای ناشناخته پرت میکنه، اون یکی تو رو مجبور میکنه به دنیای خودت دقیق تر نگاه کنی. و شاید ترسناکترین چیز این باشه که بفهمی دنیای دوم از اول هم خیلی ازت دور نبوده.
ترجیح میدی توی دنیای تخیلی با خاطرات فضایی بجنگی یا با واقعیتی روبروشی که آدمهای دور و برت ممکنه هیولا باشن؟ توی کامنت ها بنویسین که اگر فقط یکی از این دوتا رو میتونستین ببینین کدوم رو انتخاب میکردین و چرا؟ و یادتون نره هر هفته یک فیلم و یک سریال جدید معرفی میکنیم. پس اگه هنوز سابسکرایب نکردین الان وقتشه. اگه از این مقایسه خوشتون اومد لایک کنین و برای دوستانتون بفرستید. ما هنوز توی بازی بقا هستیم، اما شاید این بازی خیلی واقعی تر از اونی باشه که فکر میکردیم. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.